الان میخوایم بهت یاد بدم چطوری به چت جی پی تی 4 به صورت رایگان دسترسی پیدا کنی و همینطور بدون استفاده از فیلتر شکن. چطوری بچه‌ها؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال من خیلی خوش اومدین. قبل از اینکه ویدیو رو شروع بکنیم دکمه سابسکرایب و لایک رو بزنین که بتونم به ویدیوهای بعدی خیلی سریعتر و با دقت خیلی قوی‌تری ادامه بدم. بریم سراغ ویدیو. وارد سایت اول میشیم، سایت behind.com. این سایتی هستش که ما قرار ازش استفاده بکنیم. در از خودش یک چت بات هستش و چت جی پی تی 4 رو به صورت رایگان در اختیارمون قرار میده. اما مسئله‌ای که هستش باید حتما توش ثبت نام بکنیم و با هر ثبت نام که انجام میدیم به اندازه 10 تا 12 بار بهمون اجازه میده که چت جی پی تی 4 رو استفاده بکنیم و باید برای هر ریشارژ استفاده از چت جی پی تی 4 6 ساعت صبر بکنیم. اما راهکار دیگه‌ای که هستش، ما به سایت دومی نیاز داریم. یک تب جدید باز میکنیم، وارد سایت temp_mail.org میشیم. ما در اصل به یک تمپراری میل احتیاج، یک ایمیل موقت احتیاج داریم که بتونیم هر چند وقت یک بار خودمون ثبت ناممون رو انجام بدیم. خب ایمیلمون به اون داد، ما روی کپی کلیک میکنیم، میریم تو بخش ساین این. بخش ساین اپ نداره واسه ثبت نام، اما در اصل همون طوری میشه. شما همون ایمیل اینجا پیست میکنید روی بخش ساین این، میگه که ایمیلتون رو چک بکنید. منتظر میشم که ایمیل اینجا برای من بیاد و ایمیل که اومد روی موضوع کلیک میکنم و روی ساین این کلیک میکنم و بعد از اون وقتی ساین این کردم کار ما اینجا تموم شده. چیزی که توی این بخش چت جی پی تی 4 هستش این که مستقیم به گوگل دسترسی داره و درسته که ما مثلا بارد داریم یا همینطور افزونهای مختلف دیگه رو داریم که چت جی پی تی 4 رو به اینترنت متصل میکنه، اما پیهاین از این نظر خیلی بهتره که تمام جستجویی که توی گوگل انجام میده رو وارد وبسایت میشه، وبسایت‌های مختلفی رو که جستجو میکنه رو میبینه و تازه به روز یاد میگیره که چه چیزی رو باید به ما بده که توی اون به روز به اون اطلاعاتی که توی اون روز هستش دسترسی بهتری داشته باشه و همونا رو به ما ارائه بده. و در اصل توی همین بخش شما میتونید انتخاب بکنی که چت جی پی تی 4 رو انتخاب بکنی، پیهاین مدل که مدل خودش هستش رو انتخاب بکنی و چت جی پی تی 3.5 که رایگان هستش. خب چت جی پی تی قبلا 12 تا بود، الان شده 10 تا استفاده میتونیم بکنیم و پیهاین مدل و چت جی پی تی 3.5 توربو مدل رو میگه که چیز هستش، نامحدود هستش. خب ما هم چت جی پی تی 4 رو اینجا میذاریم باشه و همونطور که میتونیم ببینیم میخوایم یک نمونه از این کار رو انجام بدیم. مثلا بگیم که write me a blog post about the best keyboard for gaming. اینکه یه وبلاگ برام بنویسه برای بهترین کیبورد ها واسه گیمینگ. همین الان به ذهنم رسید، خواستم ببینم که چه چیزی رو برام ارائه میده. میخوام دقیقاً تفاوتش با چت جی پی تی 4 و چت جی پی تی که قبلا خودتونم کار کردیم ببینیم. اگه ما مثلا به چت جی پی تی 3 و 4 بگیم که یک وبلاگ برام بنویسه، خودش متن مینویسه و همین الان مثل اینکه همینجا داره میبینین سکشن بندی و عنوان بندی نمیکنه. اما پیهایند خودشون تو وبسایت های مختلف یاد میگیره اصلا وبلاگ نوشتن چیه، چه جوری اصلا باید انجام بشه. بلش میبینه که آقا پس فرمت های وبلاگ نویسی یاد میگیره، حالا میره راجع به اون موضوع کیبورد ها، بعد میگه کیبورد ها توی حوزه گیمینگ تو چه وبسایت های این راجع به حوزه گیمینگ وبلاگ نوشته. بعد میدونه که وبلاگی باید بنویسه نه باید حالت کپی برداری از جای دیگه باشه، خودش هم ریفریز میکنه و تمام اینا رو انجام میده برای اینکه ما بهترین دستاورد رو توی این بخش داشته باشیم. همونطور که داره میبینید همینجوری داره مینویسه و میبینید که اصلا میگم تو چت جی پی تی 4 معمولی که پولشو داده باشین و همینطور از چت جی پی تی 3.5 تو هر جایی بهش میگه وبلاگ معمولی برام بنویسه، تو خود چت باتا اصلا سکشن بندی نمیکنه، اما اینجا همه کارا رو انجام میده و همینطور به وبسایت های دیگه
دست به 5 صفحه مختلف که تو هر صفحه 1 2 5 تا ریسورس مختلف از وبسایت مختلف داره. برای همین این که پیهاین بهترین چتباتی هستش من تا حالا ازش استفاده کردم و یکی از خوبی های پیهاین اینه که مخصوص برنامه نویس هم هستش. یعنی شما اگه برنامه نویس هستی و توی جای مشکل خوردین، پیهاین میتونه یک اسیستنت عالی برای شما باشه. یا حتی واسه یادگیری برنامه نویسی میتونه بهترین دستیار باشه برای شما، چون در اساس برنامه نویسی ساخته شد ولی توسعه داده شد و اعضای مختلفی بهش اضافه شدن. برای همین در این حد توسعه پیدا کرد که بتونه واسه همه مدل کاری استفاده بشه. و همینطور در ادامه نگاه الان وبلاگمون رو کامل نوشت. Best Keyword Gaming in 2023، بهترین کیورد گیمینگ در سال 2023. Factors and Consider میگه که چه فاکتورهایی باید بهش توجه بکنیم و همینطور اصلا میگم وبلاگش رو خیلی کوتاه نوشت ولی میتونیم بهش بگیم که این وبلاگ راجع به چه چیزایی باشه، تو هر بخشی مثلا چند کلمه تا چند جمله نوشته بشه و همه اینا روی حالت چات جی پی تی 4 هستش و شما همین یکیشو که استفاده کردین شما 10 تا استفاده کردین، شما الان 9 تا دیگه میتونید استفاده بکنید و هر بار شما خواستید از چت جی پی تی 4 استفاده 2 تا کار میتونید بکنید. یه اکانت جدید درست بکنید با استفاده از این ایمیل آدرس اینجا رو پاک بکنید، ایمیل آدرس جدید بهتون بده. دوم، اگه خواستین همین کانورسیشن، همین صحبت گفتگوتون رو ادامه بدین، دوباره نری از اول دوباره یه چیز رو شروع بکنید، این دکمه رو اینجا میزنید، کپی لینک رو میزنید، یا اینکه همین لینک این بالا هست رو کپی میکنید توی اکانت جدید خودتون که توی پیهاین ساختین و دوباره با کمک خود همون چت جی پی تی 4 دوباره صحبت خودتون رو ادامه میدید. امیدوارم که واقعا لذت برده باشید، چون واقعا خودم من ازش استفاده زیادی کردم. امیدوارم که شما ازش استفاده بکنید. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. اگه از این ویدیو استفاده کافی کردید حتما لایک و سابسکرایب رو بزنید. در ویدیو بعدی میبینمتون. خدا نگهدار.